هر که خار کرد مادرش را خار می گردد همان. بر دری فرزند بیدل زار می گردد همان. هر که نامخت است پدر پند و نصیحت ها اگر، طعمه گرگ و سگی خونخوار می گردد همان. هر که رنجانید یتیم بیگناه و خسته را، بین خلق شرمنده و شرمسار می گردد همان. بی محبت هر که میگذارد فرزندش مدام، از پدر از مادرش بیزار می گردد همان. هر که آر و ناموسی خویشتن شناسی را نکرد، رفته رفته مردکی بی آر می گردد. لذتی دنیا برادر یک دعای مادر است، هم زمین و آسمانت یک دعای مادر است. ای برادر از دعای مادرت غافل مشو، یک دعای مادر از مال دنیا بهتر است. هر کی می خواهد داخل جنت شود، جنتی الله برای یک دعای مادر است.